دوستان عزیز، یکی از میثوق‌هایی که ما فرمودیم خاخامیم یک شب پیش از عید پسخ در آمدن باید هر بنده اسرائیل خانه‌ش از حامتی بدقیق کنه. بدقیق کردن حامت می باشه روی مناگی پدر و پدر بابای ماها که پیش از تفیلای عربید زن و فرزنده 10 پارچه نان گرفته با یک لحظه پیچانده در 4 طرفی خانه پناه میکنن. بعد از تفیلای عربید یعنی در روز 13 ماه نیسان در شب 14 نیسان که می باشه یک شب پیش از درآمدن موعد پسخ، پدر از کنیسا بعد از تفیلای عربید آمدن زمانا با نوری شمع یعنی یک شمع درگرانده برخا میگو باروخ اتا هشم الوکینو ملک العالم اشر قدشان به میثوتا و څیوانو ال بیعور حمت. در اون وقت سر میکنه به دقیقا کردن حمت. لیکن دوستان عزیزم، ما باید دانستم دکار که وقتی که آدم برخا میگو برخای بیعور حمت در آن میثوایی که باید خانهشه از حمت به دقیقا کنه، یعنی همه جای بینه که موادا به ایسی کتی به یکم جا حامتی نمانده باشه. یک خیلی آدمایی که شریعت نمیدانن چیکار میکنن؟ براخای میگونو انمون 10 پارچه نان از 4 طرفی خانه چینده، بعد از آن کل همیرا 3 بار میخوانن همین کتی دیلشان جمع بشه که ما میثوای بیور حامتی کردیم گفته. ولیکن نه اینچونین دوستان عزیزم، روی شریعت 10 پارچه نان موندن لازم نیست. روی شریعت دادن باید براخا گفته خانهشه به دقیقا کنه. چطور ما 10 پارچه نانو میمانیم؟ گفته خاخامیم که رفت و اگر خانه هم خیلی تازه کردین که یگام تا حامتی نمانده در یگام جای خانه، براخای گفتگی ما به بیودگی یعنی لبتالا نشه به گفته 10 اشکنه نانو میمانیم که براخای گفتگی ما به همین رسه گفته. از همین سبب آدمی که براخا گفته سر میکنه به دقیقا کردن حامته، سر کردنش در کار اول از جایایی که در دوام سال آزاد در همون جا حامتی استفاده میبره. کجا؟ به دورنی خلدینیک، دورنی یخدانی خلدینیک که در دوام سال ما گاه وقتا نان یخ کننده میمانیم، پیتزا میمانیم، پیتا یخ کننده میمانیم، منتو، دوشپیره، همه که همین سا حامتی که هستک گرچنده که پیش از پسخ تازه کردیم، همه صایب را وردیم، صایب حید را وردیم، ولی که آدمیزاد گاه وقتا به حسی کتی بعد میکنم میگو بعد همینه میبرارم ما همین شب میخوریم و بعد یکی همین کتی حامتی میبرداریم گفته ایسش برامدنش ممکن. از همین سبب گفتیم خاخامیم در جایی که در دوام سال آدم حامتی استفاده میبره باید همون جای از تی نظرش گذرانه. گفتیم خیلی دینیک اشقافای آشخانه ای که در دوام سال مکرون، آرد، گندم، برنج، گرچندی که برنج حامتی نیست ولی که در همون اشقافی که همین سایه دست میگیرن هر خیلی سایه حامتی هم هست، باز همون اشقاف با نظرش گذراندنش لازم. بعد از آن در سرونتی خانه هر یک ما در خانه ما یک سرونت خوشروی داریم، یک تا اشقافچی همون میباشه باز برای میمانا به عزت میمانا پیچنی، وافلی، سای شیرینی همین سایه تیار کرده میمونه که میمان آمدن زمانا همسون گرفته به پیشوازی میمان سر دستخوان میگیریم. مواد از ما برامده باشه از همون جایم واکرده اتی نظر گذراندن لازم. همچون اشقافایی که آدم در دوام سال همونجا به حامتی میمانه، مخزن، میکلت، هر جایی که آدم میدانه که در دوام سال حامتی مانده باید همین که همین اتی نظرش گذرانه. در هر وقتی امین به دقیقا کردن همون 10 تا اشکین نان هم گرفته با همون طبقچه‌ای که به دستش هستک به دست شمعی که هستک جمع میکنه و بعد از آن همیشه به پیشش مانده برای یعنی کل همیرا دیگه که برشوتیه میخوانه که تفسیر عامه باشه هر یک حامت به تروشه‌ای که از در رخصت من خواه دیده باشم آن را خواه ندیده باشم آن را باطل شود و سویل شود، چون مانند خاک زمین گفته آدم و باطل میکنه. همین 3 بار خواندنش دکار. آدمی که روی صدور میخواه خواندن و صدور بنویسیدگی در زبان عبریتی و یهودی بخاری عبریتی نمیدانه احالتی واجب نمیبرد تا که در زبان مادر فهمای خود همین نگویه.
از این سبب دوستان عزیزم غلط نکرده همین میسوای اجرا کنیم. وقتی به نگاه کردن حامض میباشه بعدی 3 ستاره در آسمان نمایدنش، یعنی بعد از تفیلای عربید خانه آمدن زمان به یگام کار دنیا مشغول نشده، نخوردن، نه نوشیدن، نه تلویزیون، نه گپون، نه چخچق، اول باید همین میسوای کنه. ولیکن دوستان عزیزم هستن حامضی که حالا ما پگاهید، یعنی در روز 14 ماه نیسان تا ساعت 9 پگاه خورده میتوانیم و چا میکنیم؟ همون حامضی که آدم میخواد خوردن در پگاهی تا وقتی سوزاندن حامضیه همه کمینه بدون یک خلطی نیلون مونده به یک جا احتیاج کرده برداشته میمونه. غیر همون چی که یافته همیشه باید بیعور حامض کنه. همچنین در عموم حامض میداره شیشه های ویسکی، شیشه های پیوه، همه که همین میباشه نوشاکی های پیوه و ویسکی میباشه حامضی. اگر مواد بدون سروال مانده باشه همین دیدن زمان آبا همین گره سوزاندنش لازم نیست، برده در همون اشقافی که حامضی میفروشه در همون اشقاف برداشته تا گشتی پسخه همون صبح مانده رفته به پیش خلفه میخیرد حامضی اجرا کنه. این شو در شب همیشه اجرا کردیم، میسوای بجا آوردیم. پگاه خود در 14 ماه نیسان ممکن خوردن حامضی تا ساعت 9 پگاهیه. بعد 9 پگاهی دانانای شده شدکی و میشخکتی شده، بعد از آن خانه که تازه کردیم همه حامضی من دیگه برآورده میسوزانیم تا ساعتی 10-2 پگاهی حامضی سوزاندن نکار. در وقتی حامضی سوزاندن هم دوستان عزیزم آدم باید اول استفاده ذکر که آلو همون پرچه های نان، همون حامضی هایی که هوا دادیم، اون پیچانی های شکلات و مرملاد هایی که حامضی هستک بدون آلو هوا دادیم، اول به همون آلو باید در گرفتنش ذکر. مانند انگیش باری که شدک سوخت که از خوردن آدم که سویل شو و دیگه آدم بدن کرده نمیتونه، در اون وقت با 3 مراتبه کل حمیرای خونده از دیلش برآوردنش ذکر که اگر مواد نادانسته در یگام جایی برخصیلی من بودگی اگر حامض باشه من از آن به خبر مانده باشم، اگر همین که همین هفکر یعنی سویل شوه مانندی خاکی زمین باره. گفتین حریز لکدوش در وقتی که آدم حامضی از خانوادش میبراره، حامضی میسوزونه، بیعور میکنه، در اون وقت میگم کوانا بانکی حامضی که هستک بدون دیل ما که میباشه هیچ سراره که همیشه ما از کارهای خدا میخواد دور کنندن، همین هم با امرای حامض در دورین آلاب هوادار سوزانه که مقصد دیل ما همیشه گرم باشه به عبارت خالق ما، همیشه میسوادوز باشیم، همیشه با دیلی پر، با چشمی دیلی سر میسواهای خدای از صمیم دیل اجرا کنیم. دوستان عزیزم خیلی که وعده دادن حاکمین گفتین که کل هزایر به مشو حامض به پسخ مفتخلو شلیخت کلشنه. هر یک آدمی که اگر با خبر باشه از حامضی در خانهش در روزگاران پسخ به وعده دادین که سالی آزاد خدا از گناه تازه و حلال نگاه میداره. بیتون که دوستان عزیزم حامضی از بدن خدا ما، حامضی از خانه خدا ما برآورده دل ما به درگاه خدا صاف کنیم، به هم دیگر دل ما صاف کرده مهر و محبت زیاده تر کنیم. به زخوت همین عید پسخ به هم ما به نیکی، به خرسندی، به خوشبختی بیایه. به همتون دوستان عزیزم پسخ کشر و سمیخ.